دوستان عزیز سلام، وقتتون بخیر. خوش اومدین به کانال من. ما قراره که یه سری آموزش های کوتاه کوتاه و کوچولو کوچولو اینجا بذاریم که اوناییم که حوصله ندارن آموزش های کوچولو کوچولو تیکه تیکه یه عالمه میشه. و حالا اول رفتیم سراغ وردپرس و حالا کار با المنتور و این مسائل. این قسمت صرفا یه معرفیه که در واقع بتونیم ببینیم که دوره به چه صورت برگزار میشه، چه شکلیه. کانال من تکنوخشیه و توسعه دهنده و طراح وبسایت و در واقع اپلیکیشن های وب. خیلی خوش اومدیم به کانال من. قسمت صرف همین یه سری توضیحات میخواستیم بدیم که در واقع آموزش های زیر 5 دقیقه، حالا سعی میکنم که بین 2 تا 3 دقیقه باشه، یعنی صرفا یه سری تیکه های کوچیک ولی زیاد باشه که هر کسی اون تیکه که لازم داره رو بتونه برداره و فقط از اون تیکه استفاده کنه و از توضیحات اضافی پرهیز کنیم و کار راحت باشه، در واقع کار برای همه راحت باشه و هر کسی اون محتوایی که دلش میخواد رو بتونه ازش استفاده کنه. همین، عرض دیگه این نیست. خیلی خوشحالم که تو کانال منید.